میدونستی این روزا اسم رضا پهلوی بیشتر از همیشه توی رسانه‌ها شنیده میشه؟ اون میگه جمهوری اسلامی در آستانه سقوطه و حتی از انتقال قدرت 100 روزه حرف زده. ولی سوال بزرگ اینجاست، آیا شاهزاده پهلوی میتونه آینده ایران رو تغییر بده یا فقط یه اسم تاریخی باقی میمونه؟ بیا با هم بررسی کنیم. قبل از شروع این ویدیو لطفاً کانال رمز و راز تاریخ رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اون رو فعال کن. رضا پهلوی متولد سال 1339 شمسی در تهران، فرزند بزرگ محمدرضا شاه پهلوی و شهبانو فرح دیباست. او از کودکی به عنوان ولیعهد معرفی شد و طبق سنت سلطنتی آموزش خاصی برای رهبری آینده دید. اما با وقوع انقلاب 1357 همه چیز تغییر کرد. خانواده سلطنتی مجبور به ترک ایران شدند. رضا پهلوی توی اون زمان فقط 19 سال داشت. از همون سالا زندگی در تبعید براش شروع شد. تحصیل توی آمریکا، پرواز با هواپیماهای آموزشی و تلاش برای ساختن یه هویت تازه. در طول دهه‌ها او بارها سعی کرد خودشو به عنوان صدای مردم ایران معرفی کنه. هوادارانش معتقدن اون ولیعهد قانونی و مشروع ایرانه. اما مخالفان میگن بعد از این همه سال دوری از ایران چطور میتونه رهبر مردم ایران باشه؟ اما چیزی که رضا پهلوی رو دوباره به صدر اخبار آورده، اقدامات و بیانیه‌های چند ماه اخیرشه. اون توی مصاحبه‌ها با رسانه‌های بزرگی چون CBS و NDTV اعلام کرد جمهوری اسلامی در حال فروپاشیه. به گفته اون ایران در آستانه یه تغییر جدیده و باید برای اون آماده شد. اینجا بود که بحث برنامه انتقال قدرت 100 روزه رو مطرح کرد. این برنامه قراره یه نقشه راه موقت باشه. یعنی بعد از فروپاشی نظام فعلی، یه دولت موقت برای 100 روز کشور رو اداره کنه تا مقدمات برگزاری یه انتخابات آزاد فراهم بشه. در کنار این پروژه‌ای به اسم شکوفایی ایران معرفی شد. این پروژه در واقع یه بسته اقتصادی سیاسی برای دوران پس از جمهوری اسلامی به حساب میاد. هدفش هم اینه که به مردم و جامعه بین‌المللی نشون بده اپوزیسیون فقط شعار نمیده. رضا پهلوی بارها تاکید کرده من به دنبال بازگشت سلطنت مطلقه نیستم. هدفم یک دموکراسی سکولاره. این حرف برای بخشی از جامعه امیدوار کننده بود چون نشون میداد اون سعی داره خودش رو نه به عنوان پادشاه آینده بلکه به عنوان یه نیروی انتقالی معرفی کنه. بعضی‌ها معتقدن رضا پهلوی تنها چهره‌ایه که میتونه نماد اتحاد اپوزیسیون باشه. اون ارتباطات گسترده‌ای با رسانه‌ها و سیاستمداران غربی داره. تصویرش برای خیلی‌ها یادآور ثبات و توسعه دوران قبل از انقلاب ایرانه. برای بخش از ایرانیان خارج از کشور، اون هنوز ولیعهد مشروع حساب میشه. برخی هم میگن اگه قرار اپوزیسیون یه چهره واحد داشته باشه، چه کسی بهتر از رضا پهلوی؟ اما در مقابل انتقادات زیادی هم وجود داره. اول زندگی توی تبعید. منتقدان میگن اون سالهاست از ایران دوره و نسل جوان اصلا ارتباطی باهاش نداره. و دومین مورد اختلافات اپوزیسیون. گروه‌های مختلف از چپ‌ها گرفته تا جمهوری خواهان حاضر نیستن زیر پرچم پهلوی متحد بشن. و مورد سوم عملی نبودن وعده‌ها. خیلی باور دارن طرح انتقال قدرت و پروژه شکوفایی ایران بیشتر شبیه یه نقشه روی کاغذ و توی عمل امکانات اجرایی نداره. و مورد چهارم مسئله مشروعیته. پرسش اینه آیا مردم داخل ایران حاضرن کسی رو که بیش از 4 دهه در تبعید زندگی کرده به عنوان رهبر خودشون بپذیرن؟ این نقطه همون جاییه که بحث ها و جدل ها به اوج میرسه. پس آینده رضا پهلوی دقیقاً به کدوم سمت میره؟ چند سناریوی اصلی پیش روه. یک، تقویت جایگاه. اگه بتونه اپوزیسیون رو متحد کنه، با جوانای داخل ایران ارتباط مستقیم بگیره و حمایت بین‌المللی بیشتری جذب کنه، احتمالاً میتونه نقش مهمی در دوران گذار بازی کنه. 2، حاشیه‌نشینی. در صورت ادامه اختلافات و نبود پایگاه واقعی در داخل،
احتمالاً فقط به عنوان یه چهره نمادین باقی میمونه. مثل یه پرچم تاریخی بدون نقش عملی. و 3. ائتلاف گسترده تر. شاید آینده اپوزیسیون ایران اصلاً رهبر واحدی نداشته باشه. در این صورت رضا پهلوی یکی از چند صدای تاثیرگذار خواهد بود، نه لزوماً صدای اصلی. اینکه کدوم سناریو محقق میشه بستگی به ماه‌ها و سالهای آینده داره. امروز رضا پهلوی بیشتر از هر زمان دیگه‌ای توی رسانه‌ها و محافل سیاسی مطرحه. حامیانش میگن اون تنها امید تغییراته و منتقدانش میگن بیشتر از یک نماد نیست. اما یه چیز روشنه، آینده ایران بدون شک به تصمیمات نسل جوان داخل کشور گره خورده و این نسل باید انتخاب کنه که رضا پهلوی رو به عنوان رهبر بپذیره یا نه. حالا نوبت توئه. به نظرت رضا پهلوی شانس رهبری آینده ایرانو داره؟ یا قراره فقط توی تاریخ به عنوان آخرین ولیعهد پهلوی یاد بشه؟ کامنت تو همین الان پایین برامون بنویس و لطفاً کانال ما رو لایک کن، سابسکرایب کن و زنگوله کنار اونو فعال کن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای بعدی ما رو میبینی.